حرف آخر. به نام خدایی که یادش آرام بخش دل هاست، عرض سلام و ادب و احترام دارم خدمت شما خوبان. امیدوارم که حال دلاتون عالی باشه. خیلی خوشحالم، خدا رو شکر میکنم که دوباره جلسه ای نصیبم شد تا بتونم خدمتگزار شما خوبان باشم. بچهای عزیز، تو این جلسه میخوایم راجع به هدف شناسی و انسان شناسی با هم صحبت کنیم. هدف شناسی درس 1 سال دهمه، انسان شناسی درس 2 سال دهمه. اسمش روشه. تو هدف شناسی موضوع هدف رو بحث میکنیم. کلن تو یک صفحه همه نکات و ریزکاریاشو برات جمع کردم با آیات و ابیات و احادیث و علت و معلول ها. تو داستان انسان شناسی هم که نگم برات، حالا بهش میرسیم. خودت داخل کتاب مصور خواهی دید چه اتفاقی افتاده. کلی حالت مقایسه ای رو با ریز نکته قراره تو یک باکس با هم دسته بندی کنیم. پس پر انرژی همراه من باش، کتاب مصورم کنارت باشه. خب داستان هدف، بحث رو شروع کنیم با خورشید حکمت. دقت کنید یه سری مقدمات رو یاد بگیرید. ما میگیم جهان هدفمنده، آفرینش جهان هدفمنده. چرا؟ چون خدا حکیمه. بچه ها، حکمت داخل خورشید قرار گرفته. بهت گفته بودم صفات خدا وقتی داخل خورشید قرار میدم، اصلا صفات خدا نقش علت رو برای من بازی میکنه. یه سری پرتوهایی از اون بیرون میزنه. اون پرتوه میشه معلول قصه ما. مثلا اینجا میگن چرا جهان آفرینش هدفمنده؟ بچه ها چرا؟ میخواد علت رو از شما بگیره. میگیم چون خدا حکیمه جهانش هدفمنده. پس حکمت میشه علت، هدفمندی آفرینش جهان میشه معلول. آقا من هدفمندی آفرینش جهان رو چطور تو دین و زندگی تشخیص بدم؟ آقا چطور توی عبارت، چطور توی آیه، تو متن، تو حدیث این هدفمندی رو بدون اینکه چیزی رو حفظ کنم بتونم استنباط کنم؟ کاری نداره. یه قاعده طلایی از من یاد بگیر. بچه ها به جمله من خوب دقت کن. حق نقطه مقابلش چیه؟ باطل. هر جا صحبت از حق بودن نظام آفرینش یا باطل نبودن نظام آفرینش، عبث نبودن نظام آفرینش شد، اشاره به هدفمندی نظام آفرینش داره. وقتی فهمیدیم هدفمنده به کدوم صفت پی میبریم؟ به حکمت پی میبریم. پس برای اینکه تو ذهنت برای همیشه موندگار بشه به این حالت دقت کن. میگیم حکمت ه داره، داستان هدفمندی ه داره، حق نقطه مقابل باطلم اولش با ه میاد. پس حق بودن نظام آفرینش یا باطل نبودن آن من آدرس میده به هدف. وقتی به هدف رسیدم بالا سرم حکمت. رابطه علت و معلولی این دوتا هم بهت گفتم. آقا یه هدار دیگه هم بیاریم، هدایت. تو درس 1 سال 11 میخونید. بچه ها میگیم خدا حکیمه، مخلوقات رو برای هدف آفریده. توی 1:11 میخونی خدا حکیمه، مخلوقات رو برای رسیدن به هدف هدایت میکنه. چی میخوام بهت بگم؟ میخوام بهت بگم هدایتم برخواسته از صفت حکمته. گفتن چرا هدایت یک اصل عام و همگانی در نظام خلقته؟ چرا خدا همه مخلوقات رو هدایت میکنه؟ چون خدا حکیمه. پس کل قصه، کل داستان جمع شد. اینجا یه خطچین قرار بده که بفهمی هدایت درس 1:11 که ارتباطش با حکمت رو صحبت کردیم. آقا دسته‌بندی بشه. کتاب مصورت هم ببین. کلاً 2 شاخه داریم. هدفمندی آفرینش جهان رو میخوایم صحبت کنیم و همچنین هدف آفرینش انسان رو میخوایم بحث کنیم. پس یه کل داریم جهان، یه جز داریم انسان. کلی مطلب داره، همشو با این دسته‌بندی برات جمع خواهم کرد. آقا هدفمندی آفرینش جهان، متن کتاب درسی رو باید بتونی آنالیز کنی، آیه‌ای داره باید بتونی تحلیل کنی و همچنین جمله امام علی علیه السلام. همین اول کار بدون این 3 تا با هم تناسب مفهومی داره. هدفمندی آفرینش جهان رو میگه. آقا با همین منطقی که یاد گرفتی اینجا، حق نقطه مقابل باطل، با همین منطق
بیا متن کتاب رو آنالیز کنیم. میگه آفرینش جهان حقه. واژه‌هایی که قرمز رنگ کردم دقت کن. حقه یعنی هدفمنده. اشاره به چی داره؟ حکمت داره. جمله بعدی، آفرینش جهان هدفمنده. اصلا حق بودن آفرینش جهان به معنای هدفمندی آفرینش آنه. بعد میگه آفرینش جهان بازیچه و بیهوده نیست. بچه ها بازیچه نیست، بیهوده نیست، عبث نیست، باطل نیست، یعنی حقه، یعنی هدفمنده، یعنی داستان حکمت رو بیار تو ذهنت. بعد میگه آفرینش موجودات بر اساس برنامه حساب شده و حرکت به سوی هدف حکیمانه. آقا هر موجودی، هر مخلوقی بر اساس برنامه حساب شده، گام به این جهان نهاده، خلق شده، یعنی یه هدفی داره و حرکت میکنه به سوی هدف حکیمانه. پس واژه‌های قرمز رنگ برای ما متن رو تحلیل کرد. آیه‌ای تو این زمینه داریم، بخونیم با هم. و ما خلقنا السماوات والارض و ما بینهما لاعبین ما خلقناهما الا بالحق. بچه ها آیه دو بخش داره، بخش اول، بخش دوم. لاعبین و حق که قرمز رنگ کردم کلید واژه های طلایی ما تو داستان هدفه. میگه نیافریدیم آسمان ها و زمین و آنچه که بین آنهاست. مرجع ضمیر هما تو جفتش برمیگرده به آسمان ها و زمین، یعنی کل جهان. میگه آسمان ها و زمین و آنچه بین آنهاست بازیچه و بیهوده نیافریدیم. لاعبین رو کد کن، بازیچه و بیهوده تو ذهنت بیاد. وقتی میگه بازیچه و بیهوده خلق نشده، سری میگی آقا بازیچه و بیهوده و باطل نیست، حق هدفمند داستان حکمت. پس این تیکه خیلی ساده ارتباطش با این یاد گرفتیم. بعد ادامش میگه ما خلقناهما الا بالحق، نیافریدیم آنها را، مرجع ضمیر کل جهان منظوره، جز به حق، یعنی به حق آفریدیم. به حق آفریدیم، هدفمندی و داستان حکمت. بچه ها این دو بخش چه فرقی با هم دارن؟ کدها رو یاد گرفتیم، اینایی که آبی رنگ کرده بودیم توضیح دادم. چه فرقی داره این دو بخش؟ خب خیلی ساده است. آقا این تیکه که لاعبین داره بازیچه و بیهوده بودن نظام آفرینش رو داره نفی میکنه، رد میکنه. و این تیکه‌ای که داره حق آورده مفهوم مثبت داره، میگه آقا نظام آفرینش حقه، هدفمندی رو داره اثبات میکنه، اینجا بیهودگی رو داره نفی میکنه، رد میکنه. که البته مفاهیم فقط تو تستایی که مثلا ریز سوال میپرسن این به دردتون میخوره. مثلا میگن جهان آفرینش بازیچه و بیهوده نیست، هم اینو تو گزینه قرار میدن، همین تیکه دوم رو. شما میگی خب بله جفتش هدفمندی رو میگه، قبول، اما کدوم دقیقا معنیش اینه که بازیچه و بیهوده نیست؟ تیکه اول. اینم از توضیحات این قسمت. بریم جمله امام علی علیه السلام. قبل از اینکه جمله امام علی رو بگم یه سوال دوره با جلسه قبل. آقا و ما خلقناهما، خلق خالقیت، پس ارتباطش با توحید شناسی هم توحید در خالقیت تو ذهنت بیاد. امام علی علیه السلام هرگاه مردم رو موعظه میکرد معمولاً سخن خودش رو با این عبارت آغاز میکرد. با کدوم عبارت؟ با این جمله. پس اگر پرسیدن امام علی علیه السلام در آغاز موعظه چی میگفت، این جمله رو میگفت که موضوع هدفمندیه. بخونیم جمله رو. مولا فرموده است ای مردم، هیچ کس بیهوده آفریده نشده است تا خود را سرگرم کارهای لهوی کند و او را به خود وان نگذاشتن تا به کارهای لغو و بیارزش بپردازد. واژه‌هایی که قرمز رنگ کردم دقت کن. میگه بیهوده آفریده نشده. خب بیهوده آفریده نشده یعنی چی؟ یعنی هدفمندی آفرینش، تا خود را سرگرم کارهای لهو کند، به خود وان نگذاشتن، هدفی داشته. کل این جمله مفهوم داستان هدفمندی رو میاره تو ذهن من. کلید واژه‌هاشم بهت گفتم، بیهوده نیستی تا لهوی بشی، به خود نیستی تا به کارهای لغو و بیارزش بپردازی. بچه‌های عزیز به این تاها خوب دقت کن. این تاها میتونه سوال خوب مخصوصا تو آزمونا بیاره. میگم مولا فرموده بیهوده نیستی تا چی بشی؟ بیهوده نیستی تا لهوی بشی. به خود وا نگذاشتن تا به کارهای لغو و بیارزش بپردازد. میخوام ارتباط دو طرف این تا رو بهش دقت کنی. نکته بعدی،
بازم سوال، بازم مطلب ازتون بپرسم بچه‌ها، این آیه و جمله امام علی با هم تناسب مفهومی دارن؟ قبول. اما یه فرق ریزی هم با هم دارن. آیه کله داره هدفمندی آفرینش کل جهانو داره میگه، آسمان ها و زمین و آنچه بین آنهاست. اما اینجا مولا علی راجع به هدفمندی آفرینش ما آدما، انسان ها صحبت میکنه. خطابش مردمه، میگه شماها بیهوده آفریده نشده اید. پس اینم جای تأمل داره که من بتونم به این نکته‌های ریز دقت کنم. آقا همه اینها رو به من بدن تناسب مفهومی قبول. بگن این داستان هدفمندی به کدوم صفت خدا اشاره داره؟ سری میگی خب هدفمندی یوسفیانپور گفته بود حکمت داستانش. پس میاری تو ذهنت. نکته دیگه، سوال دیگه، قرآن کریم آفرینش جهان رو جای خالی میداند. گزینه اول هدفمند، گزینه دوم حق. خب آقا حق و هدفمند که درست آقا یکیه دیگه، جفتش هم میشه دیگه، یه گزینه رو انتخاب کن. ببین دقیقاً تو قرآن کریم، تو آیه قرآن گفته آفرینش جهان حقه، با کلمه حق یاد کرده یا با کلمه هدف تو آیه یاد کرده؟ خب سری میای تو آیه زوم میکنی، میگی تو خود آیه گفته آفرینش جهان حقه. پس به این ریزکاریایی که من دارم از دل متن کتاب درسی استخراج میکنم خوب دقت کن. آقا این قسمت تموم شد. میخوایم هدف آفرینش انسان رو بحث کنیم. حرکت میکنیم به سمت بالا، هدف انسان فضا باز میشه، مطلبش بیشتره. آقا راجع به هدف انسان به توضیحات من خوب دقت کن. اولا تو بحث هدف میان من انسان با سایر مخلوقات، گیاهان، حیوانات، مثال دیگه مثلا گیاهان، حیوانات، تفاوت‌هایی وجود داره. عامل این تفاوت‌ها چیه؟ ویژگی‌های خاص من انسانه. همون ویژگی‌های فطری، همون ویژگی‌هایی که من انسان رو از سایر مخلوقات متمایز میکنه. پس جمله اول تو بحث هدف میان انسان با سایر مخلوقات مثل گیاهان و حیوانات تفاوت‌هایی وجود دارد. عامل دورش خط میکشی، یعنی علت این تفاوت‌ها رو پرسیدن، میگی همون ویژگی‌های خاص و متمایز کننده انسان. حالا این ویژگی‌ها چی هستن؟ با من همراه باش. خودت الان تو این جمله استنباط میکنیم. بچه‌ها اینجا اومدیم اون سه تا تفاوت انسان با مخلوقاتی مثل گیاهان و حیوانات رو تو بحث هدف صحبت کردیم. قبل این خط مشکیه بنویس 1، وسط 2 یعنی تفاوت دوم، آخری هم تفاوت سوم. تو هر کدوم از اینها اون ویژگی ها رو خودت بهش میرسی. آقا تفاوت اول اینه که انسان چون عقل داره، تفکر میکنه، هدفش از خلقت رو میشناسه. شناخت هدف چی باعث میشه من هدفمو بشناسم؟ کدوم ویژگی؟ داخل پرانتز بنویس عقل. من تفکر کردم، شناختم هدفم رو. بعد اینکه شناخت هدف رو چون اختیار داره، با اختیارش انتخاب میکنه. پس داخل پرانتز زیر انتخاب بنویس اختیار. با اختیارش انتخاب میکنه و به سمت هدف حرکت میکنه. پس اینجا ویژگی عقل و اختیار صحبت شد، همون ویژگی های خاص انسان. اما حیوانات چجوری به سمت هدف میرن؟ حیوانات تو ذهنت بیار، غریزی به سمت هدف میرن، غریزی به سمت هدف میرن. گیاهان چجوری به سمت هدف میرن؟ چجوری حرکت میکنه به سمت هدفش؟ گیاه طبیعت رو بیار تو ذهنت، گیاه تو طبیعت رو بیار تو ذهنت. گیاه طبیعت طبیعی رو میخوام تو ذهنت تثبیت کنی. پس گیاه طبیعی میره به سمت هدف، حیوانات غریزی میرن به سمت هدف. من انسان چون عقل دارم میشناسم هدفم رو، چون اختیار دارم انتخاب میکنم و به سمتش حرکت میکنم. مثلا برای گیاه مثال زده کتاب، میگه آقا یه دانه گندم طبیعی حرکت میکنه، تبدیل میشه به خوشه‌ای با 10 دانه. یه نهال خرما طبیعی به سمت هدف حرکت میکنه، تبدیل میشه به یک نخل تنومند خرما. اینا هم مثال هاشه. خب این قسمت فکر کنم دیگه جمع شد راجع به حرکت به سوی هدفه. تفاوت دوم داستان بی‌نهایت طلبی انسانه. یکی دیگه از اون ویژگی‌های خاص و متمایز کننده انسان. انسان‌ها بی‌نهایت طلبن. آتش اونها در دستیابی به خواسته هاشون
تموم نمیشه، روز به روز بیشتر میشه. انسان دنبال چیزیه که پایان ناپذیر باشه، تمام نشدنی باشه. به خاطر همین انسان همواره در حال انتخاب هدفه. پس پرسیدن چرا همواره در حال انتخاب هدفه؟ چون بی‌نهایت طلبی داره. انسان دنبال یه هدفیه که پایان ناپذیر و تموم نشدنی باشه. خیلی مهم بود این جمله. پس بی‌نهایت طلبی انسان میگه انسان بی‌نهایت هدف داره، همواره در حال انتخاب هدفه، دنبال هدفیه که پایان ناپذیر و تموم نشدنی باشه. اما حیوانات و گیاهان اینطوری نیستن. اونا هدفهای محدودی دارن. هنگامی که به حدی از رشد و کمال برسن همونجا استوب میکنن، متوقف میشن، گویی که راهشان پایان یافته. بریم سراغ تفاوت سوم. آقا انسان استعدادهای فراوان و متنوع مادی و معنوی داره. بحث استعداد تو سومیه. استعدادهای فراوان و متنوع مادی و معنوی داره، پس دنبال یه هدفیه که این استعدادهاشو به کمال برسونه. اما حیوانات و گیاهان استعدادهای محدود مادی دارن، فقط معنوی هم نه. پس ببین یه سری چیزا رو اینجا لازم بود اضافه کنی. مثلا گیاه طبیعی میره، حیوان غریزی میره تو قسمت اول. بی‌نهایت طلبی رو گفتم برات، اونا نه، هدفهای محدود دارن. اینجام تو استعدادهای فراوان و متنوع مادی و معنوی انسان، نقطه مقابلش برای گیاه و حیوان گفتم استعدادهای محدود مادی دارن. اینم نکته‌های این قسمت. جمله بعدی، پس داستان ویژگی‌ها رو فهمیدی، عقل و اختیار و بی‌نهایت طلبی و کمالگرایی انسان. جمله بعدی منشأ اختلاف در انتخاب اهداف. میگه آقا چرا وقتی به زندگی آدم‌ها، به دنیای آدم‌ها می‌نگریم این همه حیرت انگیزه؟ هر کسی یه هدفی رو انتخاب کرده. علت، منشأ، عامل یا ریشه اختلاف در انتخاب اهداف چیه؟ آقا میگیم علتش همون تفکر، عقل آدم هاست. بینش، نگرش، اندیشه، نوع نگاه، همشون هم با نون آوردم تو ذهنت بمونه، برمیگرده بازم به همون عقل و تفکر و این داستان ها. میگه آقا ما دنبال این هستیم که به این بی‌نهایت طلبی و استعدادهای فراوان خودمون پاسخ بدیم. حالا میایم میشینیم فکر میکنیم با عقلمون، درسته؟ تاکید میکنم روی داستان عقل. میشینیم فکر میکنیم. یکی فکر میکنه به این شناخت میرسه که با شهرت میتونه به این بی‌نهایت طلبی و استعدادهاش پاسخ بده، پس زندگیشو میذاره در مسیر شهرت. یکی میگه آقا من با پول میتونم، یکی میگه من با ثروت میتونم، یکی میگه من با خدمت میتونم. هر طوری که فکر کنه همون مدلی عمل میکنه و حرکت میکنه. پس جمله رو دقت کن. هر کس با اندیشه و بینش خاص خودش سراغ هدف خاصی میره. این اختلاف در انتخاب اهداف ریشه در همون اندیشه و نوع نگاه خاص آدم ها داره. خیلی مهمه این جمله تو داستان منشأ اختلاف در انتخاب اهداف. اینم از توضیحات ما تو این قسمت. بحثو ببریم جلو. یوسف یامپور در یک کلام بگو، اذیتمون نکن. قرآن کریم تو این زمین هممون رو راهنمایی کرده. بگو آقا ترین که نوشتم دقت کن، اصلی ترین، برترین، کامل ترین و جامع ترین هدف انسان چیه در یک کلام؟ هدف از آفرینش انسان چیه؟ مقصد نهایی من، هدف نهایی من چیه؟ پاسخ اینه: تقرب و نزدیکی به خدا. یه حاله نورانی قرار دادم اینجا. پس اصلی ترین، برترین، کامل ترین، جامع ترین، یا بگن هدف آفرینش انسان، بگن مقصد نهایی انسان چیه؟ پاسخ تقرب و نزدیکی به خداست. چرا؟ آقا اثبات کن که این مدلیه. خیلی ساده است. مگه نگفتیم انسان بی‌نهایت طلبه، استعدادهای فراوان و متنوع مادی و معنوی داره، دنبال یه هدفیه که بتونه به اینا پاسخ بده، اون نهال وجود ما رو به یک درختی پربار تبدیل کنه، وجود ما سرشار از شور و نشاط و شادابی و بالندگی بشه. خب آقا مایی که بی‌نهایت طلبیم، پس هدفمونم باید بی‌نهایت باشه. کی بی‌نهایته؟ خدا. خدا بی‌نهایته.
که خالق و سرچشمه همه خوبی ها و زیبایی هاست. بی نهایت خوبی داره، خوبی هاش بی نهایته. هر چیزی خوبی من تو این عالم میبینم از خدا سرچشمه گرفته. پس باید هدفم به این دلیلی که الان توضیح دادم باید خدا باشه. یه جمله خوشگل کنکوری میارم: چون بی نهایت طلبم پس شایسته است هدف خلقت من، مقصد نهایی من خدا باشه، یعنی همون تقرب و نزدیکی به خدا. همینجا دقت کن، دور این نزدیکی خط بکش، بیشتر صحبت کنیم. وقتی میگیم نزدیکی به خدا، منظور یک نزدیکی مکانی و ظاهری نیست، نزدیکی حقیقی مد نظره. پس دقت کن، منظور نزدیکی حقیقیه. و همچنین دقت کن، آقا این هدف خیلی بزرگه ها. رسیدن به این چی میطلبه؟ کنارش بنویس همت بزرگ و اراده محکم. کتاب درسی این جمله رو ورده، میگه همانطور که دستیابی به گوهرهای گرانقدر دریاها پشتکاری شگرف میخواهد، دستیابی به این هدفم همت بزرگ و اراده محکم میطلبد. نکته ریز که به اون کتاب مصورت اضافه میکنیم. بحث رو ادامه بدیم. آقا چجوری میتونیم به این هدف برسیم؟ چی کار باید بکنیم؟ باید در مسیر خوبی ها، در مسیر زیبایی ها، در یک کلام در مسیر عبودیت و بندگی خدا قدم برداریم. جلسه قبل تو توحید شناسی تعریف کردم عبادت و تو داستان توحید عملی. پس من با عبودیت و بندگی، با حرکت در مسیر خوبی ها و زیبایی ها و کمالات میتونم روز به روز به این هدف نزدیکتر بشم. آقا به این هدف نزدیکتر بشم چه خروجی، چه نتیجه‌ای برای من داره؟ به علامت این فلشای قرمز دقت کن. چجوری میتونم به این برسم؟ با عبودیت و بندگی. حالا به این برسم، به این نزدیک بشم، چی برای من داره؟ نتیجهش چیه؟ نتیجهش اینه که انسان به آرامش میرسه. ما آدم ها وقتی نزدیک میشیم به اون بی‌نهایت، وقتی در مسیر اون بی‌نهایت، در مسیر خدا قدم برمیداریم، از ناآرامی ما کاسته میشه، به آرامش میرسیم. دنبال این منبع هستیم، به آرامش میرسیم. و همچنین زیبایی، رشد، کمال، رستگاری، همه اینها حاصل میشه. جمله دیگه، با این هدفه که من میتونم برد کنم به معنای واقعی کلمه، یعنی سعادت و خوشبختی داشته باشم، هم تو دنیا هم تو آخرت. پس اینم نتیجه بسیار مهم این موضوعه. آقا راجع به این مورد آخر آیه داریم، بیت داریم، ابیات بهتره بگیم چون 3 تا هست. آیه رو بخونیم. من کان یرید ثواب الدنیا فعند الله ثواب الدنیا و الاخرت. میگه هر کس که، اولا ثواب 2 بار اومده، من بهش میگم آیه ثواب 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 ثواب. ثواب به معنی نعمت و پاداشه. میگه هر کس که نعمت و پاداش دنیا را طلب میکند، میخواهد، خودشم کان یریدو ماضی استمراری معنی میده دیگه، یعنی مستمرن داره طلب میکنه، مطالبه میکنه نعمت و پاداش دنیا رو. بهش بگو آقا تو اشتباهی. آهای آدمی که داری فقط نعمت و پاداش دنیا رو طلب میکنی، خودشم داری هی مدام مستمر طلب میکنی، بد جور تو اشتباهی. چرا؟ چون فعند الله، بیا نزد خدا، بیا سمت این هدف، هم ثواب دنیا رو ببر هم ثواب آخرت رو. پس اینجا میگیم فعند الله دقیقاً داره به این موضوع اشاره میکنه. اگر گفتن اصلی ترین، برترین، کامل ترین و جامع ترین هدف انسان از کدوم آیه استنباط میشه؟ فعند الله، نزد خدا، نزدیک خدا، تقرب به خدا. دقیقاً داره این موضوع بیان میکنه. چجوری میتونم به این برسم؟ با عبودیت و بندگی. آقا برسم چه خروجی داره؟ این خروجیه دقیقاً نعمت و پاداش و سعادت دنیا و آخرت رو میبرم. پس یه فلش به این صورت میزنیم. پس اگر از ما سوال پرسیدن، اون آدم هایی که مستمر دارن مطالبه میکنن دنیا رو، قرآن به اونا چی میگه؟ قرآن میگه آقا فعند الله، نزد خداست ثواب و دنیا و الاخرت. بیا این هدف رو انتخاب کن، هم دنیا رو ببر هم آخرت رو. اما ابیاتی داریم دقیقاً مثل همین آیه. 3 تا بیته، 3 تا خط قرار دادم، 2 تا خط قرار دادم، ببخشید. یه بیت، یه بیت، یه بیت. بخونیم.
ای دوست شکر بهتر یا آن که شکر سازد، خوبی قمر بهتر یا آن که قمر سازد. ای باغ تویی خوشتر یا گلشن و گل در تو، یا آن که برآرد گل صد نرگس تر سازد. ای عقل تو به باشی در دانش و در بینش، یا آن که به هر لحظه صد عقل و نظر سازد. دوستان عزیز من، چی رو داره بیان میکنه؟ خیلی ساده است، خیلی واضحه. حتما شنیدین ابیاتو. میگه آقا برو سراغ اون اصل کاریه، بری سراغ اون اصل کاریه، ما بقیه چیزام تو دلش هست. پس اصل کاری همون خالق خداوند مد نظره که همون اصلی ترین، برترین، کامل ترین و جامع ترین هدف انسان اینجام داره این موضوع بیان میکنه. بعد دیگه چی رو بیان میکنه این ابیات؟ میگه با این اصل کاریه اگه اینو به عنوان هدف انتخاب کنی به سایر چیزای دیگه هم میرسی، چون اونا مخلوقات خدا هستن. یه جمله طلایی تو کتاب مصورت نوشتم، جمله متن کتاب درسیه، کنار این دوتا قرار دادم با هم بخونیم. میگه اونایی که خدا رو به عنوان اصلی ترین هدف انتخاب میکنن، هم از بهره های مادی دنیا استفاده میکنن و از اون جایی که تمام کارهای دنیویشون رو برای رضای خدا انجام میدهن، جان و دل خودشون رو به خدا نزدیکتر میکنن و سرای آخرتشون رو آبادتر میسازن. یعنی هم دنیا رو هم آخرت رو میبرن. اون جمله رو دادن، گفتن کدوم آیه این آیه، گفتن کدوم ابیات این ابیات، با هم تناسب مفهومی داره. بچه‌ها یه چیزی که خیلی مشخصه تو این آیه و تو این ابیات و این جمله‌ای که الان براتون خوندم، داره میگه آقا یه سری چیزا هستن که رسیدن به اونها مساوی رسیدن به کلی چیز دیگه هست. یعنی یه سری چیزها تو دل خودشون چیزهای دیگر رو هم در بر میگیرن. یه سری اهداف هستن که برسی به اونها به کلی هدف دیگه هم رسیدی. دقیقا تو این آیه و این ابیات این موضوع داره بیان میشه. همون قصه چیه؟ یک تیر و چند نشان. انسانیه که با یک تیر چند نشان میزنه. حتی مصرع مولوی که اونم به صورت تقریبا ضرب المثل تو جامعه شایع هست، میگه چون که 100 آمد 90 هم پیش ماست. منظورم از 190 دقیقا این داستانه. میگه آقا تو به 100 برس، 90 هم تو دل خودش هست. یک تیر و چند نشان، پس با هم تناسب مفهومی دارن. به این موضوع دارن اشاره میکنن، این که من به یک چیزی میرسم، یک چیزی رو به عنوان اصلی ترین هدف انتخاب میکنم، با اون به کلی چیزهای دیگه هم دست پیدا میکنم. اون آدم هایی که خدا رو به عنوان اصلی ترین هدف انتخاب میکنن و به دنبال اون دنیا و آخرت رو میسازن، همون کیا هستن؟ مؤمنان هستن که در اندیش و تحقیق این درس از اونا به عنوان زیرکترین افراد جهان یاد شده. پس زیرکترین افراد جهان قصهش رو فهمیدیم. یه مثال عینی بخوایم بزنیم، امام علی علیه السلام. امام علی علیه السلام تو دینی 11 خوندیم تربیت یافته پیامبر گرامی اسلامه، درسته؟ امیر مومنان اومد چیکار کرد؟ اصلی ترین هدفش رو خدا انتخاب کرد و با عبودیت و بندگی به این سمت حرکت کرد امام علی علیه السلام. به خاطر همین امیر مومنان جلوه‌گاه زیبایی ها و کمالاته. تو زمینه های مختلف، علم، جنگاوری، رشادت، سخنوری، عدالت، قضاوت، بعد پیامبر بی‌نظیر امیر مومنان. چجوری به این همه خوبی رسید؟ چجوری به این همه نتیجه رسید؟ این هدفش بود، با عبودیت و بندگی حرکت کرد. امیر مومنان تربیت یافته کیه؟ پیامبر گرامی اسلام. پس دقیقاً مصداقیه برای زیرکترین افراد جهان که با یک تیر کلی نشانها رو زدن. اما کلی‌تر، حالا جدای از این بحث مفهومی که با هم صحبت کردیم، داستان یک تیر و چند نشان بیاد اینجا. جدای از این بحث، حالا جدای از این بحث که من اصلی ترین هدف رو بحث کردیم و گفتیم خداوند و تقرب و نزدیکی به خداست، این ضرب المثل یا این بیت چون که 100 آمد 90 هم پیش ماست، البته مصرع هست، چون که 100 آمد 90 هم پیش ماست، اینا کلاً در چه زمینه ای، در چه بابی به کار میره؟ کلاً در ارتباط با افراد زیرک و هوشمنده. ممکن اصلا تو تستا نگه زیرک ترین، بگه همون افراد زیرک.
ممکن همچین اتفاقی هم بیفته، چون گفتم این دقیقاً تو اندیشه و تحقیق اومده. تو بعضی از تستا دقیقاً اینا اصلا سوا نمی‌کنن. افراد زیرک و هوشمند کیا هستن؟ آدمایی هستن که با یک تیر چند نشان میزنن. همون چون که صدا آمد 90 هم پیش ماست. یعنی سمت یه چیزی میرن که با رسیدن به اون به کلی چیزای دیگه هم دست پیدا کنن. یه جمله ریزم از من داشته باش. بچه‌ها بدون هر چقدر هدف جای خالی باشه، هدفهای بیشتری رو تو دل خودش جا میده. هر چقدر هدف ما برتر و جامع‌تر باشه، هدفهای بیشتری رو تو دل خودش جای میدهد. آقا من همه چی رو گفتم، یه خوندیم، 3 تا بیت خوندیم، کلی مطلب و کلی داستان. اینم که گفتم یه بار به صورت جزئی به صورت کلی عذرخواهی میکنم بحث کردیم که اصلا کلا راجع به چه موضوعی به کار میره، بعد ربط دادیم به بحث اصلی ترین هدف و مثال امام علی علیه السلام و زیرک ترین مؤمنان. گفتم زیرک ترین و زیرک و هوشمند و خیلی وقتا معادل هم میگیرن و اصلا نمیپرسن زیرک ترین، همون میگن انسان‌های زیرک کیا هستن، خدا رو به عنوان هدف اصلی انتخاب میکنن و به کلی چیز دیگه هم به دنبالش دست پیدا میکنن. عرض به حضور شما این که میخوایم بریم ادامه بحثمون، قسمت تدبر تو درس 1 دهم و در انتها تست. خب دوستان عزیزم، بریم ادامه بحثمون، داستان معیار و ملاک که الان توضیح میدم. یه سری آیات تو قسمت تدبر در درس 1 سال دهم اومده، راجع به اونا بحث میکنیم که خیلی هم مهم هستن. آقا ما خب هدف انسان رو صحبت کردیم، هدف آفرینشش رو منظورمه، همون اصلی ترین هدف بهش گفتیم. الان میخوایم بگیم خب آقا کلا تو زندگی روزمره‌مون برای اینکه انتخاب صحیح داشته باشیم تو داستان اهداف و بتونیم دل ببندیم به هدفهایی که واقعا ارزششو دارن، نیازمند چه چیزی هستیم؟ باید چی کار کنیم؟ پس ببین تو کتاب مصورت نوشتم کنار این، برای انتخاب صحیح اهداف و دل بستن به آنها نیازمند چی هستیم؟ بدون نیازمند معیار و ملاک هستیم. معیار و ملاکی که بتونه ما رو راهنمایی کنه که در مسیر اون اصلی ترین هدفمون حرکت کنیم، که بتونه ما رو راهنمایی کنه تا هدفهایی رو برگزینیم تو همون زندگی عادی خودمون، حالا هدفهای جزئی منظورمه، که همسو با میل بی‌نهایت طلبی انسان و این استعدادهای فراوان و گوناگونش باشه. خب این معیار و ملاک چیه؟ الان خواهم گفت. از آیات قرآن گرفته شده. اهداف اخروی و اهداف دنیوی، یعنی اخروی یا دنیوی بودن هدفه. هدفهای اخروی همون هدفهای پایان ناپذیرن، هدفهای دنیوی همون هدفهای پایان پذیر هستن، یعنی موقت هستن. خب عملا این مدلی هدف ما تقسیم میشه به 2 شاخه، هدفهای اصلی، هدفهای فرعی. معیار ملاک چیه؟ اخروی و دنیوی بودن. هدفهایی که اخروی هستن همون هدفهای پایان ناپذیر و اصلی، هدفهایی که دنیوی هستن پایان پذیر و فرعی. آقا کی معیار و ملاک رو مشخص کرده؟ خدا. کجا؟ تو قرآن کریم. چرا باید خدا مشخص کنه؟ چون خدا از همه به ما مهربون تره، از همه به نیازهای ما آگاه تره، پس بهتر میتونه ما رو تو این زمینه راهنمایی کنه. بچه همین نکته بودا. نیازمند معیار ملاک کی مشخص میکنه؟ خدا. کجا؟ تو قرآن کریم. خب چرا خدا؟ چون از همه مهربون تره، از همه به نیازهای ما آگاه تره، پس تو این زمینه هم ما رو راهنمایی میکنه. معیار ملاک چی بود؟ این داستان بود. قبل از اینکه آیات رو با هم صحبت کنیم و این بسته ها بیاد، این توضیح منو داشته باش عزیزان دل من. الان که فهمیدیم داستان اصلی و فرعی، بدون هر دوی اینها، یعنی اهداف اصلی و فرعی، هر دوتاشون خوب و ضروری هستن برای زندگی. پس کنارش یادداشت میکنی هر دوتا خوب و ضروری هستن، یعنی هیچ اشکالی نداره، هیچ عیبی نداره، اصلا خوب و ضروریه که من برم سراغ نعمتهای دنیوی برای رسیدن به اونها تلاش کنم. فقط باید به این موضوع توجه کنی که هیچ وقت فرعی و جای اصلی قرار ندی.
فرعی مانع رسیدن به اصلی نباشه. پس بدون برای بار چندم هر دو خوب و ضروری، هر دو خوب و ضروری خیلی مهمه. فقط دقت کن فرعی جای اصلی نباشه، فرعی مانع رسیدن به اصلی نباشه. یعنی مثلا من برای رسیدن به این نعمت‌های دنیوی دیگه نرم مرتکب گناه بشم، از اون اصل کاری غافل بشم، از اون زیبایی‌های پایدار جا بمونم. منظور اینه، مد نظر ما این موضوعه. عرض به حضور شما این که بعد اینکه این نکته رو نوشتین بریم سراغ بررسی آیات. 3 آیه است، 1 2 3 اینجا ظاهر خواهد شد. بچه‌ها اینجا من قرمز رنگ که میکنم منظور اهداف دنیوی، سبز که میارم منظور اهداف اخروی. دیگه خودت ته قصه رو بخون، با هم کار کنیم. اولین آیه رو ترجمهش در کتاب اومده، میگه آنچه به شما داده شده است کالای زندگی دنیا و آرایش آن است و آنچه نزد خداست بهتر و پایدارتر است. آیا اندیشه نمی کنید؟ به واژه‌هایی که رنگ دادم دقت کن. بچه‌ها داره اهداف دنیوی یا بهتره بگیم همون دنیا رو با اهداف اخروی یا بهتره بگیم همون آخرت مقایسه میکنه. پس اولین نکته که این آیه مینویسی، این آیه مقایسه دنیا آخرته. دنیا فانیه، آخرت باقی و پایداره. مقایسه میکنه این دوتا رو. اگر پرسیدن تقدم آخرت بر دنیا، تقدم اهداف اخروی بر اهداف دنیوی، از کدوم آیه؟ از همین آیه، چون میگه اونا کالای زندگی دنیا و آرایشانه، اون چیزی که پایدارتر و برتره آخرته. پس اینجا میفهمم تقدم آخرت بر دنیا. نکته سوم، دوستان عزیز من، ته آیه رو، کلا انتهای آیه رو همیشه بهش دقت کن. ممکنه 3 نقطه بذاره، از تو بپرسه. میگه آقا من چجوری میتونم به این حقیقت برسم که آخرت از دنیا برتره؟ با اندیشه، با تعقل. یعنی یکی از فواید و ثمرات تعقل اندیشه بنا به این آیه اینه که انسان میفهمه آخرت بر دنیا، آخرت از دنیا برتر، مقدمه. اینم از این موضوع صحبت کردیم. یه دونه آیه شبیه به اینو، خیلی شبیه به اینو که اصلا تیکه تیکه داره تطابق میخوره، تو درس 3 دهم جلسه بعدی با هم خواهیم خوند. کدوم آیه؟ من فقط میخونم تو ذهنت بیاد. تو درس 3 دهم این آیه رو داریم تو بحث دیدگاه الهیون. و ما هذه الحیات الدنیا الا لهو لعب و ان الدار الاخرة لهی الحیوان لو کانوا یعلمون. دقیقاً اونجا هم دنیا آخرت مقایسه میشه، تهش هم به اندیشه و علم اشاره شده. خب خط میکشیم به این صورت. شماره 2. شماره دوم با هم بخونیم. آن کس که تنها زندگی زودگذر دنیا را میطلبد. خب همینجا دقت کن، میگه کسی که دنیا طلبی میکنه، دنیاگراست. اصطلاح من میگه تنها دنیا رو میطلبد. اینجا از دنیا به عنوان زودگذر یاد شده، پس ریز کنارش وصل میکنید. دنیا زودگذر تو این آیه گفته شده. میگه اونی که دنیا طلبی میکنه، دنیا گرایی میکنه، آن مقدار از آن را که بخواهیم و به هر کس که اراده کنیم میدهیم. میگه دنیا رو میخواد، حالا مقداری از اون رو اونم به هر کسی که خود خدا بخواد میده. یعنی آدم دنیاگرا ممکنه بهش برسی، ممکنه نرسی. تازه اگه بهش برسی معلوم نیست چقدر بهت برسه. میگه